वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा. شما بیایی مامان چایی بخوری. اینجا چه خبره؟ چه نیازیه اینقدر ازش پذیرایی کنی ها؟ من اجازه بودن اینو تو این خونه ندادم که تو بخوای ازش پذیرایی کنی و خدمتشو کنی. این باید حدشو بدونه. مامان شما چی دارین میگین؟ همین الان قبول کردین که حسنا اینجا بمونه. بله قبول کردم ولی به یه شرطی. چه شرطی؟ انی لازم نیست تو هر حرفم بخوای دخالت کنی. من دارم باهاش حرف میزنم نه؟ حالا بگو تو شرط منو قبول میکنی یا نه؟ عمه من چیزی نفهمیدم. چه شرطی؟ دوباره همون مظلوم نمایی. لطفاً جلوی من انقدر نقش بازی نکن. لطفاً. به این زودی یه پسر پولدار رو تور کردی و حالا جلوی من مظلوم نمایی میکنی. خیلی خوب به هر حال همه ی حرفای من فقط یه جمله است. اگه میخوای اینجا بمونی پس باید اون پسر رو با انی جور کنی. مامان چی دارین میگین؟ تو ساکت باشنی. وسط حرفم نپر. من دارم حرف میزنم. اگر میخوای اینجا بمونی باید کاری کنی شهریار با انی وصلت کنی. بالاخره اون پسر این همه راه دور اومد که خانومو برسونه. پس حتما یه ارتباطی دارین. عمه بهتون که گفتم باور کنید من اونو نمیشناسم. بازم همون دروغ؟ حرف منو با دقت بشنو. اگر میخوای تو این خونه بمونی به شهریار بگو فوراً بیاد خواستگاری انی وگرنه بار و بندیل تو جمع کن و از اینجا برو بیرون. یه پسر پولدار رو تور کردی و جلوی من حالا مظلوم نمایی میکنی. بالاخره اون پسر این همه راه دور اومد که خانومو برسونه دیگه. پس حتما یه ارتباطی داری. حرف منو با دقت بشنو. اگر میخوای تو این خونه بمونی به شهریار بگو فوراً بیاد خواستگاری انی. شهریار؟ بله بابا بزرگ. تو کجا بودی؟ بابا بزرگ من بابا بزرگ من ورزش صبحگاهی رفته بودم. الان یادم اومد. ساعت 11 و ورزش؟ ماشاءالله. خب بابا بزرگ حالا گیر ندی دیگه. فقط یه ذره دیر کردم. یه ذره؟ میتونم دلیل دیر کردن تو بدونم؟ و یادته که امروز دادگاه آزمایشی داشتی؟ بابا بزرگ من باز فراموش کردم. بازم فراموش؟ ماشاءالله ماشاءالله. حالا میتونم بپرسم این عادت فراموش کردن رو کی ترک میکنی؟ ها؟ این اصلا عادت خوبی نیست پسرم. بشین اینجا ببینم. بشین. خب خیلی معذرت میخوام. اصلا بده دستاتو ببوسم. دیگه ازم عصبانی نیستی؟ عصبانی که نیستم، اما خیلی خوب چاپلوسی میکنی عزیز دلم، پسر شوخ و شیطون. واقعا نمیدونم که چطوری باید به شما حالی کنم. تو نمیدونی بابا بزرگت چقدر دوست داره؟
میدونم بابا بزرگ، خیلی هم خوب میدونم. اما شما میدونین که این کارای وکالت از من بر نمیادش. چرا بر نمیاد؟ توانشو داری. به این فکر کن که نوه سلطان حیدر از وکالت داره فرار میکنه. مردم چی میگن پسرم؟ فکرشو کردی؟ نه. من میدونم که شما آرزو دارین که من مثل شما یه وکیل بزرگ بشم، ولی بابا بزرگ هر پرونده ای رو که بگیرم آخرش میبازم و نوتون تو این کار خیلی معروف شده. همین که اسممو میشنون فرار میکنن. این که درست نیست نه؟ فرار میکنن. به خودت اعتماد داشته باش. باید به خودت باور داشته باشی. وقتی خودت به خودت اعتماد نداری پس بقیه چطور بهت اعتماد کنن؟ حالا غمگین نشو. حالا گرسنته؟ آره خیلی. پاشو بریم غذا بخوریم. شما هم غذا نخوردین؟ بدون تو مگه از گلوم پایین میره؟ ای بابا بزرگ خودمی. عزیز دلم قربونت برم. مامان حرفمو گوش کن. دارین چی کار میکنین مامان؟ چرا؟ مگه چه اشتباهی کردم؟ آهان، یعنی این کارتون اشتباه نیست. مامان این چه شرطیه که واسه حسنا گذاشتی که من با اون پسره ازدواج کنم؟ فراموشش کن مامان. من حتی اون پسره رو نمیشناسم. ولی من که میشناسم. اون نوه یه آدم سرشناس و بزرگیه. اینی خانوادش خیلی محترمه. تو با این خانواده وصلت کن، بعد ببین فکر کن اصلا ما دیگه چی میخوایم. ازدواج ازدواج ازدواج. شما چطور شده مامان؟ به خاطر شما من از خجالت آب شدم. آخه از چی خجالت میکشی؟ مگه کجا که کارمون اشتباهه؟ این حقمونه دختر. اگه میخواد تو این خونه بمونه پس باید کمکمون کنه. فهمیدی؟ همه این مسئولیت ها گردن ماست. اون هر کاری کنه ما باید مراقبش باشیم. خیلی جالبه. مامان ما با حسنا نسبت خانوادگی داریم. ببخشید کدوم خانواده؟ اون دیگه علی رو ترک کرده و از این لحاظ ما هم دیگه باهاش هیچ نسبتی نداریم دخترم. حسنا برای من چه کاری که نکرد. من خیلی بهش مدیونم. شما همه چی رو فراموش کردی. فراموش کردم. همه چی رو فراموش کردم. اون اگر میخواد اینجا بمونه باید کاری کنه تو با شهریار ازدواج کنی. این حرف آخرم بود. اون نفعی یه آدم سرشناس و بزرگیه. اینی خونوادش خیلی محترمه. تو با اون خونواده وصلت کنی فکر کن ما دیگه چی میخوایم. اون اگر میخواد اینجا بمونه باید کاری کنه تو با شهریار ازدواج کنی. حالت خوبه؟ اگه حالت بده تمنا پاشو بریم دکتر. نه نیازی نیست بهش. تو کنار من هستی. من دیگه هیچی نمیخوام. تمنا تو چند روزه که حالت خوب نیست. دکتر رفتن که ضرری نداره. گفتم که بهش نیازی نیست. تو فقط کنار من بمون. اینجا بشین و جایی نرو. نمیری که نه؟ باشه نمیریم، ولی به یه شرط که تو بری چند ساعت استراحت کنی. قول میدی که نمیری؟ گفتم که همینجا. تو برو استراحت کن.
یه دختر داره خودکشی میکنه و تو به جای اینکه مانعش بشی داری روش درستشو بهش یاد میدی؟ همچین آدم بی‌ادبی تو عمرم ندیده بودم. این لبخندات مشکوک به نظر میرسن. منظورتون رو نفهمیدم. پسرم، اینجوری گوشه نشستن و با خودت لبخند زدن کیه؟ کسی نیست بابا بزرگ، شما هم همش دنبال فرصت میگردینا. باشه، اگه نمیخوای بگی صلاح خودته، ولی اگر هم بگی من قول میدم به کسی نگم. آره بابا بزرگ، شما هم با اون قولتون. من نوه خودتونم ها. شیطونه بلا، بگو دیگه. باشه میگم، بیا جلو. هیچ کس نیست. شیطونه بلا، بگو دیگه. داری منو بازی میدی ها؟ سلام به همگی. بلال تویی؟ چشمم روشن. اینجا چی کار میکنی؟ امتحانم تموم شد، گفتم برم یه سری به خانوادم بزنم. عالیه پسرم، باید بهمون خبر میدادی می اومدیم فرودگاه دنبالت. پدر بزرگ، فکر کردم خوب سورپرایزتون کنم. خیلی دلم براتون تنگ شده بود. منم دلم برات تنگ شده بود. با این سورپرایزاتون شما دوتا جون بابا بزرگو میگیرید. خدا رو شکر که هر دو نوام کنارم هم. بلال تو رفتی خارج، چیزی رو فراموش نکردی؟ چرا گریه میکنی حسنا؟ هیچی. ببین حسنا، من میدونم به خاطر حرفای مامان ناراحتی، ولی تو نگران نباش. من باهاش حرف زدم. تو چرا باهاش حرف زدی؟ خودت میدونی که همینجوریش هم فکر میکنه من تو رو علیهش تحریک کردم. نیاز نیست به این چیزا فکر کنی. به این فکر کن که دیگه با ما میمونی. من دوباره حسنا رو برمیگردونم. خدا کمکم کنه. هرچی بشه من حسنا رو تنها نمیذارم. نمیتونم که تنهاش بذارم. کجا میری؟ میدونی که خیلی نگرانم و از حسنا هم خبری ندارم. تو هم که لج کردی و نمیری دکتر. باید حسنا رو پیدا کنم. من لج کردم و نشستم. علی تو باید کنار من بمونی. حسنا دیگه رفته، هم از خونت رفته هم از زندگیت. تا کی هی دنبالش میدویی؟ اون خودش این تصمیمو گرفت. تصمیم من یا تو نبود. من میدونم، چون عصبانی بود. نمیدونم کجاست و تو چه حالیه. اون بچه کوچیک نیست، میتونه حواسش به خودش باشه. حسنا مسئولیتش با منه. من نمیتونم اینجوری تنهاش بذارم. و من کیم؟ اگه حسنا مسئولیت توه، پس من کیم و بچم؟ تو هیچ مسئولیتی نداری؟ الان حسنا این موضوع رو فهمید و جاشو برای من خالی کرد، ولی تو چرا نمیفهمی؟ تمنا، تو از من چی میخوای؟ میخوای که من حسنا رو تنها بذارم؟ من نمیدونم که حسنا کجاست، تو چه وضعیه. اگه بلای سر خودش بیاره چی؟ اون هیچ کاری نمیکنه، خیلی ترسوه. علی، فقط من به خاطر تو میتونم جونمو بدم. تو چرا نمیخوای بفهمی؟ فکر حسنا رو از سرت بیرون کن. به من نگاه کن که چقدر حالم بده.
تو به جای مراقبت از من همش به فکر اون حسنا هستی؟ اون هر جا که باشه حالش خوبه. کافیه. تو از اینجا هیچ جایی نمیری. تو از کنار من هیچ جا نمیری. لطفاً. بلال بگو ببینم درسات توی خارج از کشور چجوری گذشته؟ خیلی خوب بود داداش. اگه از دختری خوشت اومده اونجا به من بگو. نه خیر داداش، اگه کسی بود حتما بهتون میگفتم. ببین این موضوع خجالت نداره، من داداش بزرگتم. اگه از کسی خوشت اومده میتونی به من بگی، با بابا بزرگ صحبت میکنم. نه خیر داداش، واقعا اگه بود بهتون میگفتم. در ضمن اول شما باید ازدواج کنی، نه؟ به چی فکر میکنی داداش؟ به هیچی. به نظرم از یکی خوشت اومده. آره به نظر که اینطوری میرسه. واقعا؟ من الان به پدر بزرگ. چی میخواید به بابا بزرگ بگید؟ شما باز چه بحث مهمی رو شروع کردید؟ مامان راستش حسنا میخواست کمکم کنه. میخواستیم بریونی درست کنیم. نیازی نیست انقدر خودتو صمیمی نشون بدی. ما خودمون خیلی خوب میتونیم به کارمون برسیم. فهمیدی؟ و به علاوه اینجا حلی نیست که بخوای تحت تأثیرت قرارش بدی. مامان دیگه به حسنا چیزی نگین. قول بدین. اینی من نمیتونم قولی بدم که نتونم بهش عمل کنم. فهمیدی؟ بهش بگو که سرش به کار خودش باشه و خیلی زود برای خودش جا پیدا کنه و از اینجا بره. من مدت طولانی نمیتونم اینجا تحملش کنم. بهت که گفتم. حسنا مامان از علی عصبانیه. سر تو خالی میکنه. از طرف اون من معذرت میخوام. ببخشید. نه تو معذرت خواهی نکن. من از هیچ حرف عمه ناراحت نمیشم. شما به من پناه دادید، همین برام کافیه. وگرنه من کجا میرفتم؟ خب این حرفا رو ول کن. حتما گرسنه شدی نه؟ برم ببینم غذا حاضر شده. منم بهت کمک میکنم. چی میخواید به بابا بزرگ بگید؟ هیچی نمیخواستیم بگیم، فقط داشتم از بلال میپرسیدم که برنامهش چیه، مگه نه بلال؟ آره برنامه بعدیم همونه که پدر بزرگ میگه. پسرم خواسته من اینه که تو مواظب شرکت و تجارتمون باشی و ایشون هم از جایگاه هم مراقبت کنه. بابا بزرگ بازم همون موضوع. به خواست شما من رشته حقوق خوندم ولی نمیتونم تجارت بکنم. شما باور کنین اصلا نمیذارم هیچ شکایتی پیش بیاد. من همین الانم هیچ شکایتی از تو ندارم. تو به خواسته من رشته حقوق خوندی ولی خبر نداری که در درونت یه وکیل با استعداد پنهون شده. بابا بزرگ این فقط نظر شماست. خیلی زود همه مردم هم میفهمن. ولی من هر پرونده‌ای رو میبازم. بعد شکست پیروزی هست پسر. من با این سنم تجربه کردم و یاد گرفتم که آدما وقتی میبازن که خودشون شکست رو بپذیرن. فهمیدی؟ فهمیدم. خب بریم چایی بخوریم و بقیه حرفامون رو بزنیم. بریم شیر پسرای من.
خدا رو شکر میکنم که با منی، کنار من هستی. حسنا تو من از داغون شدن نجات دادی، به من کمک کردی. من به کمکت نیاز دارم، لطفاً کمکم کن. خاطرات جدیدی که با تو میسازم قطعاً خاطرات قدیمی از بین میبره. من تا آخر عمرم به عهدم وفا میکنم، تا آخر عمر. بودن تو کنار من یه جور احساس آرامش بهم میده. چت شده آقا شهریار؟ چرا همش به فکر اونی؟ زنگ بزنم؟ ولش کن، شاید بعدش بیاد، بیخیال. ولی یه امتحان که میتونم بکنم. جواب بده، جواب بده، جواب بده. الو، بله شما؟ چطورید حسنا؟ ببخشید شما کی هستید؟ شما منو نشناختید؟ ببینید لطفاً بگید کی هستید، من حوصله این معما بازی ها رو ندارم. حسنا بازم که عصبانی شدی. من شهریارم دیگه بابا. کدوم شهریار؟ حسنا همونی که شما رو خونه رسوند. شما برای چی به من زنگ زدی؟ اصلا شما شماره من از کجا پیدا کردین؟ معذرت میخوام، گوشیتون پیش من مونده بود. منم یعنی شما از گوشیم شماره منو برداشتین؟ خجالت نمیکشین؟ حسنا من معذرت میخوام، ولی شما در موردم اشتباه فکر میکنید. من پسر بدی نیستم. آره دارم میبینم. لطفاً دیگه هیچ وقت به من زنگ نزنین، فهمیدین؟ حسنا لطفاً من یه بار میخوام شما رو ببینم. شما اصلاً شاید ناراحت بود واسه همین حرف نزد. نمیدونم، ولی فکرش جونمو میگیره. اینجا چه خبره؟ گوشی. آره دارم میبینم. این یه بیچاره چقدر خوش باوره. اون فکر میکنه علی در حقت زیاده روی کرده. و تو داری این دسته گلو به آب میدی. به نظرم علی هر کاری باهات کرده حق داشتی. تو لیاقتت همینه. لطفاً اینجوری نگی، من با شهریار هیچ ارتباطی ندارم. آها، واسه همین این وقت شب بهت زنگ میزنه؟ یه چیزی رو به یاد داشته باش، لازم نیست که واسه شهریار نقشه‌ای بکشی، فهمیدی؟ من فقط به این دلیل اجازه دادم تو این خونه بمونی که کاری کنی شهریار با انی ازدواج کنه، فهمیدی؟ وگرنه من اصلا دوستت ندارم و اصلا خوشم نمیاد. منم همچین توقعی ازتون ندارم. نبایدم داشته باشی. خیلی خوبه. و حالا اگه تماس عاشقانه تموم شد، پس در رو قفل کن و برو تو اتاق خواب بخواب. چون تو اگه به فکر خودت باشی یا نه، ولی من خیلی به فکر دختر جوونم هستم. مولا مولا میره
لطفاً منشی منو بفرستید داخل. بیا داخل. سلام آقا، به دفترتون خوش اومدین. بفرمایید بشینید لطفاً. چشم. ببخشید یادم رفت اسمتون رو بپرسم. اسم من کتایونه، اما همه به من انی میگن. انی؟ اسم خیلی قشنگیه. ممنونم. اسم من بلاله و شما میتونید منو بلال صدا کنید. بله آقا. راستش من وقتی شنیدم رئیس میاد تصور کرده بودم یه آدم میان سال باشه، ولی شما خیلی جوونین. راستش این کار از زمان پدر بزرگمه، یعنی در واقع تجارت خانوادگیمونه. آهان فهمیدم. آقا راستش اینجا رو باید امضا بزنیم. شما چرا به من زنگ زدین؟ اصلا شماره من از کجا پیدا کردین؟ یعنی شما از گوشیم شماره منو برداشتین؟ خجالت نمیکشین؟ بابا بزرگ شما کی اومدین؟ وقتی تو غرق یکی بودی. نه خیلی بابا بزرگ، همچین چیزی نیست. شهریار، تو خوب میدونی که من هم مادرت بودم و هم پدرت. نمیتونی چیزی رو پنهون کنی. بگو اون کیه؟ چه فرقی میکنه بابا بزرگ؟ اون از من خوشش نمیاد. خوشش نمیاد؟ مگه چشماش کوره؟ یه پسر تحصیل کرده و پولدار، دیگه بیشتر از این چی میخواد؟ بابا بزرگ، من با شما شوخی نمی کنم. اون واقعا از من خوشش نمیاد. خب که چی؟ منظورتون چیه بابا بزرگ؟ منظورم اینه که خودش بهت گفته از تو خوشش نمیاد؟ نه خیلی، همه حرفا رو لازم نیست بگی. شهریار پسرم، این زنا درست مثل کتاب هستن. از بیرون خیلی ساده به نظر میرسن، ولی هر سطر و هر صفحه‌شون یه داستان جدا داره. بابا بزرگ، من گیج شدم. شما بگین چی کار کنم؟ مرد باش پسرم، مردی که زن دنبالش باشه، نه مردی که دنبال زنا باشه. فهمیدی؟ میخوام اون دختری رو که پول و مقام ما روش تأثیر نذاشته رو با چشمای خودم ببینم. چون این دختری لیاقت عروس خانواده ما شدنو داره. منو میبری پیشش؟ چرا که نه؟ شما واقعا میخواین اونو ببینینش؟ آره، چرا که نه؟ بلال؟ بله پدر بزرگ. کجا میری پسرم؟ راستش دلم خواست یه خورده قدم بزنم، گفتم یه سر برم پارک. خوبه، داداشتم با خودت ببر. نه بابا بزرگ. برو پسرم،
حال و هوات عوض میشه، هوای تازه میخوری. برو بابا جان، بردار بریم ببرش. داداش. چرا نمیای؟ پدر بزرگ داره میگه. پاشو بریم داداش. باید این دختر رو ملاقات کنم. من نمیتونم نوامو تو این حال ببینم. باید ملاقاتش کنم. کجا داری میری؟ میرم شرکت. شرکت یا دنبال اون حسنا؟ تمنا تو چت شده؟ دیوونه شدی؟ لطفاً حرفو نپیچون. میری دنبال حسنا بگردی؟ اول از این که من دارم میرم شرکت. دوم این که اگه هم برم دنبال حسنا به تو ربطی نداره. تو مشکلت چیه؟ چرا مشکلی نداشته باشم؟ از الان تو دیگه هیچ نسبتی با اون حسنا نداری. تو چی داری میگی؟ فکر میکنی اگه تو بگی نسبت من با حسنا تموم میشه؟ اون همسر منه. اون عشق منه. من این پیوند روی کاغذ قبول ندارم. پیوند همیشه با دل هست. پیوندی که من با تو دارم. و من اینو نمیتونم تحمل کنم آدمی که من دوست دارم به جز من به کس دیگه ای فکر کنه. کجا داری میری؟ از این کارت اصلا خوشم نمیاد. گفتم که دیرم شده. پس درسته، منم باهات میام. من همین الان به تو گفتم که دارم میرم شرکت. ولی من باور نمی کنم. من میدونم میری اون حسنا رو ببینی. من دلم واسط میسوزه. با اینکه باعث شدی حسنا این خونه بره بازم ازش میترسی؟ تمنا توهم هیچ درمانی نداره. این حسنا بعد رفتنشم بین ما دوتا مثل دیوار قرار گرفته. من باید تو دل علی نسبت به اون نفرت ایجاد کنم، وگرنه اگه علی دوباره حسنا رو اینجا بیاره من چی کار کنم؟ انی؟ انی؟ انی کجا رفته؟ الو؟ انی تو کجایی عزیزم؟ تو پارکی؟ حتما حسنا رو با خودت بردی آره؟ آخ انی من این رفتاراتو اصلا دوست ندارم. زود برگرد خونه، سریع برگرد خونه. انی دیگه خیلی داره ناز حسنا رو میخره به خدا. من چی کار کنم آخه؟ چطوری از شر اون دختر خلاص بشم؟ تا کی اینجوری مفت بخوره اینجا بمونه؟ مسئولیت بزرگی گردنمه. با علی حرف نه، علی هم که اینو ول کرده و مسئولیتشو تموم کرده. اگه انی هم بفهمه خیلی خیلی ناراحت میشه. من چی کار کنم آخه؟ اینم بلای جون من شدی.
داداش اصلا نگران نباش، درست میشه. چرا استرس داری؟ نه خیلی داداش، نمیدونی با بزرگ نمیدونم از من چه توقعاتی داره. اینجور پرونده هایی که من بگیرم برنده بشم پیدا نمیشه، ازم بر نمیاد. گاهی اوقات فکر میکنم که اصلا وکالتو ولش کنم. داداش شما چرا اینقدر نگرانید؟ خودتون رو نبازید، من کنارتونم، همه کنارتون هستم. فقط شروعش یکم زمان بره. داداش ها، این همون دختریه که در موردش بهتون گفتم. کی؟ کجاست؟ بابا داداش یه لحظه اونجا رو نگاه کن. بلال اونجا 2 تا دختره، تو از کدومشون حرف میزنی؟ داداش سمت راستیه، اونو ببینی؟ خدا رو شکر. چی؟ چیزی نگفتم. بریم. خب داداش به نظرت چطوره؟ خوبه. پس باهاشون حرف بزنی؟ نه الان نه، یه وقت دیگه. خب من میرم تو ماشین یه تماس بگیرم، اونجا منتظرت میمونم. زود بیا. یا داداش سلام علیکم. علیکم سلام. شما اینجا چی کار میکنین؟ راستش دلم خواست قدم بزنم و بیام بیرون یکم هوا بخورم. حسنا ایشون رئیسم هستن، آقا بلال. بلال این زن داداشم حسناست. رئیست خیلی جوونه. راستش من تازه درسمو تموم کردم، تو تجارت خانوادگیمون. حسنا دیگه بریم. من شما رو برسونم؟ نه لازم نیست، ممنونم. بله، روز بخیر، بفرمایید. میتونم با علی صحبت کنم؟ خانم ایشون هنوز شرکت نیومدن. هنوز شرکت نیومده؟ شما کی هستین؟ من مشتریشون هستم. بهشون چی بگم؟ پیغامی دارید؟ خودم باهاشون حرف میزنم. ممنون. علی هنوز شرکت نرفته. پس کجاست؟ نکنه رفته دیدن حسنا. ولی حسنا کجاست؟ امکان داره که علی داره بازی میده. ممکنه اون برای حسنا خونه جداگونه گرفته باشه. من باید بفهمم. آره باید بفهمم. تو خجالت نمیکشی؟
یه دختر داره خودکشی میکنه و تو به جای اینکه مانعش بشی داری روش درستشو بهش یاد میدی. به شما چه که گریه کنم یا بمیرم؟ این ماشین مال شماست؟ چطوری عزیز دلم؟ تو؟ آره منم، عاشق سینه چاکت. چرا بهم زنگ زدی؟ یعنی چی؟ تو خیلی فراموشکار شدی دختر. من پولمو میخوام دیگه، چیه مگه؟ من هیچ پولی ندارم بهت بدم. همیشه این حرف تکراری. تو خودت خیلی خوب میدونی که باید اون پولو تمام و کمال بهم بدی. من یه قرونم ندارم بهت بدم، فهمیدی؟ که اینطور؟ بازم فکر کن. خیلی خوبم فکر کردم، تو فهمیدی؟ این احساساتی بودنت فایده ای نداره، چون فقط و فقط این تویی که ضرر میکنی. دیگه برات آبرویی نمیمونه که از خونه بری بیرون، فهمیدی؟ و اون کارت از اونجا هم اخراجت میکنم. من دیگه نگران هیچی نیستم، هر چی بخواد بشه میبینم. من دیگه از هیچ تهدیدت نمیترسم، فهمیدی؟ نه خیر عزیزم، نه خیر. این همه عصبانیت؟ اصلا به شرایط مامانت فکر کردی؟ اون دفعه که پسرداییت از خونه بیرون انداخته شو بی‌آبرو شد، این دفعه هم به خاطر تو بی‌آبرو میشه. تو نگران ما نباش، من تصمیممو گرفتم، دیگه از این تهدیدات نمیترسم. در ضمن اگه یه بار دیگه تلاش کردی به هم زنگ بزنی من به پلیس گزارشتو میدم و اگه من بدنام شدم پس یادت باشه تو رو هم راحت نمیذارم. حالا ببین، اینم واسم زبون در آورده، باید قطعش کنم. به یه راه دیگه فکر کن ویکی، فکر کن. این بار باید انیو پیش خودم بیارم و اگه خواست بره نذارم بره. عمرن اگه بذارم بره. میدونم باش چی کار کنم. ای وای، من کجا اومدم؟ اینجا که خونه حسناست. شهریار به نظرم فکر حسنا از سرت بیرون نمیره. چه گرفتاری شدم ها؟
شما؟ راستش من اینجا کاری داشتی؟ به حسنا خونه هست. آره خونه هست، بفرمایید داخل. نه من بعدم میام، الان نه. شما از این همه راه دور اومدین، بفرمایید داخل. حالا که اینقدر اصرار میکنین باشه. شما اینجا چی کار میکنی؟ حسنا این چه حرفیه که میزنی؟ من از شما میپرسم، میگم اینجا چی کار میکنی؟ راستش من از اینجا رد میشدم. چی فکر گفتم کردین؟ ها؟ شما چی رو میخواین ثابت کنین؟ که واقعا بین ما یه چیزی هست؟ شما راجع به من اشتباه فکر میکنید. این که من چی فکر میکنم یا نمیکنم به شما ربطی نداره. شما اصلا میدونین به خاطر این رفتارتون چقدر تو زندگی مشکل ایجاد شده؟ من فقط بهتون چی ها؟ شما چرا هر بار جلوی من ظاهر میشید؟ چی رو میخواین ثابت کنید؟ اینجا چه خبره؟ سلام. علیک سلام. پسرم تو اومدی؟ بیا اینجا بشین. انی برو و یه چای خوشمزه دم کن. نه ممنونم، من میخوام برم. شاید اصلا نباید میومدم اینجا. چرا؟ مگه چی شدی؟ کسی بهت چیزی گفته؟ نه من باید برم، یه کار خیلی مهمی دارم. پسرم بفرما بشین. اون روزم گفتی بعداً میام ولی نیومدی. عمه اگه میخواد بره بذارید بره. تو چی کار کردی؟ عمه اون نباید اینجا بیاد. دارم میبینم. از وقتی بهت گفتم کاری کن شهریار با انی ازدواج کنه تو دیگه نمیخوای اون بیاد اینجاره؟ از زمانی که راحت باهاش گشت و گذار میکردی اون وقت این نجابتت کجا رفته بود ها؟ من چطوری بهتون بگم؟ چطور بگم که حتی اونو نمیشناسم؟ تو فقط میتونی دروغ بگی، فهمیدی؟ ولی یه چیزی رو به یاد داشته باش. اگه تو آینده یه دختر منو خراب کنی من هیچ وقت نمیبخشمت. مامان من نمیخوام با شهریار ازدواج کنم. آها حالا دیگه حرف دل اینو تو میزنی ها؟ پس درسته. خیلی خوب بهش بگو که از اینجا بذاره بره دیگه. شما چی داری میگی؟ من هر چی میگم کاملا درست میگم. بهش بگو که شهریار رو راضی کنه. باید باهاش حرف بزنه. مامان این ازدواجای اجباری هیچ وقت پایدار نمیمونن. من هیچی نمیخوام بشنوم انی و این تصمیمه آخر منه دیگه. من با شهریار حرف میزنم. حسن لازم نیست. تو به حرفای مامان اهمیت نده. چه اشکالی داره؟ شهریار پسر خیلی خوبیه. عمه درست میگه. من این کارو میتونم برات انجام بدم. باشه.
اینی دخترمون. اینی ای بابا. اینی دخترم برات پیام اومده. پیام پیام صوتی. اگه تو پول منو نیاری منم حرفمو به واقعیت تبدیل میکنم. بعدش تو و مامانت چی کار میکنین؟ صلاح تو به اینه که خیلی آروم و ساکت به هم پولمو بدی. من امشب منتظرت میمونم. حتما بیا خونه من. این خیلی وقته که ندیدمت. چی بگم بهت؟ دیگه هر لحظه که میگذره واسم سخت‌تر میشه. و در ضمن اگه خواستی زرنگ بازی در بیاری میدونی که باها چی کار میکنم. آدرسو برات میفرستم. امشب این آخرین فرصتته. فهمیدی؟ وگرنه میام محل کارت یا میام خونتون. این ویکی هنوزم به اینی پیام میده و اینی اصلا به هم چیزی نگفته. ویکی هم آدرسمونو میدونه هم محل کار اینی رو. نه، این پیامو نباید اینی ببینه. نباید این پیامو بشنوه. تا کی دست رو دست بذارم و بشینم؟ باید یه کاری کنم. ویکی زندگی رو واسه دخترم زهر کرده و اون بهم نمیگه فقط واسه اینکه من نگران نشم. نه خیر، من خودم باید با ویکی حرف بزنم. ولی من چی کار میتونم بکنم؟ چی کار میتونم؟ یعنی اینجوری هم منو نمیتونه ناراحت ببینه. از اومدنم به اینجا ممکنه خوشحال نشی، ولی یه چیزی رو میخوام واضح بهت بگم که دیگه دنبال دخترم نباش. شنیدی اینو؟ تو شاید حرف منو نفهمیدی. دارم بهت میگم گوشاتو خوب باز کن. ما دیگه از هیچ تهدیدت نمیترسیم. من میبینم از این به بعد چطور دخترم رو تهدید میکنی. شنیدی؟ چرا حرف نمیزنی؟ بگو، تو شنیدی؟ ویکی تو वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा